این ویدیو نقشه تقلب تو برای آشنایی با همه امکانات فرودگاه جدید استانبول. نقشه‌ای که با یه نگاه میفهمی کجا استراحت کنی، کجا دوش بگیری، چطور سریع به شهر برسی و چه خدماتی توی ترمینال به کارت. اول بدون ترمینال خیلی بزرگه. زمان رسیدن به گیت رو دست کم نگیر. اینترنت 20 سیم رایگان داره، یا با شماره موبایل وصل شو یا از دستگاه‌های اسکن گذرنامه رمز بگیر. اگر بین دو پرواز اینجایی و بلیتت با ترکیش ایرلاینه و زمان انتظار بالای 6 ساعت داری، میتونی از تور رایگان شهر هم استفاده کنی. حالا میریم سراغ دو سناریوی اصلی، ترانزیت و ورود به شهر. بعد هم امکانات خاصی که این فرودگاه رو از بقیه فرودگاه‌ها متمایز می‌کنه. اگه پرواز ترانزیت داری، سه انتخاب طلایی برای استراحت و سرحال شدن. انتخاب اول، کابین‌های خواب ساعتی. کجان؟ داخل محدوده پروازهای بین‌المللی بعد از کنترل گذرنامه. دنبال تابلوی کابین خواب بگرد. چیکار می‌کنی؟ یه اتاق تمیز و آروم برای چرت یا خواب کوتاه. پریز برق و درگاه USB هم داره. هزینه حدودیشون بین 12 تا 24 یورو در هر ساعت. بسته به ساعت شبانه روز هم متغیره. ملافه و پتو هم معمولاً جداگونه حساب میشه. انتخاب دوم، دوش سریع. کجاست؟ داخل محدوده پروازهای بین‌المللی در طبقه خروج. چیکار می‌کنی؟ اتاقک‌های دوش تمیز با شامپو و حوله. هزینه حدودیشون بین 15 تا 20 یورو. اگر بلیت سالن استراحت داری، معمولاً دوش داخل سالن‌ها رایگان. حالا انتخاب سوم، سالن‌های استراحت و لانج. کجان؟ سالن استراحت فرودگاه و سالن ترکیش بالکن بالای فروشگاه معاف از مالیات یا همون دیوتی فری رو دنبال کن. چیکار می‌کنی؟ غذا و نوشیدنی، صندلی راحت، فضای کار، امکان شارژ موبایل و لپتاپ. هزینه حدودی ورودی نقدیشون اصولا مبلغش بین 70 تا 75 یورو برای هر 4 ساعت محاسبه میشه. اگر کارتای عضویت بین‌المللی داری، ممکنه رایگان یا ارزون باشه. کمک رسان‌های مسیر. خودروهای برقی داخل ترمینال، اگر راه زیادی تا گیت داری، سالمند همراهتی یا کودک داری، باجه خودروهای برقی رو پیدا کن و با هزینه مشخص تا نزدیکی گیتت میبرن. مسیر سریع در بازرسی و گذرنامه. این خدمت رو از باجه‌های خدمات ویژه فرودگاه در ورودی‌های اصلی پایانه یا کنار محل‌های بازرسی گذرنامه یا از طریق اینترنت با استفاده از برنامه فرودگاه بازم یا با پایگاه‌های اینترنتی خود فرودگاه تهیه کن و با نمایش کد تصویری روی گوشی از گذرگاه ویژه عبور کنید. حالا اگه وقت اضافه داری، موزه فرودگاه. داخل محدوده پروازهای بین‌المللی آثار جذاب هنری، یک حال و هوای فرهنگی متفاوت. بلیتش حدود 13 یورو. زمین‌های بازی برای کودکان. نزدیک بعضی از گیت‌ها زمین بازی با تم‌های مختلف است که برای خالی کردن انرژی بچه‌ها بسیار عالی. بریم سراغ آب رایگان. در سراسر ترمینال شیر آب سرد و داغ هست. بطری تو پر کن و هزینه آب معدنی نده، چون این فرودگاه یکی از گران‌ترین فرودگاه‌های دنیا. اگه مقصد نهایی خود شهر زیبای استانبوله، 4 تا انتخاب داری. از در خروجی که اومدی بیرون، انتخاب اولت میشه مترو که یه پیشنهاد کاملا اقتصادیه. چطور باید پیداش کنی؟ تابلوهای مترو رو دنبال کن تا به خط مخصوص فرودگاه برسی. کجا میبرنت؟ تا ایستگاهی هست به نام کاغذخانه که از اونجا به خط مرکزی شهر وصل میشی و میتونی به تقسیم یا ینیکاپه برسی. پرداختشون با استانبول کارت باید انجام بشه که از دستگاه‌های زرد و آبی تو -2 میخری و شارژ میکنی. مزیتشون چیه؟ هم ارزونترن، هم بدون ترافیکن، هم اصولا خیلی تمیزن. حالا میریم سراغ انتخاب دوم، اتوبوس‌های فرودگاهی که اصولا به مقصدهای اصلی شهر میرن. چطور باید پیداش کنی؟ میری به طبقه -2، ایستگاه اتوبوس با تابلو بزرگ مقصد مثل تقسیم مشخص شده. پرداختشون هم اصولا با همون استانبول کارت ها انجام میشه یا اگر کارتای بین‌المللی داشتی. مزیتشون مخصوصا وقتی بار و چمدون زیاد داری یا دیر وقت رسیدی، مستقیم و راحت میبرن. انتخاب سوم، تاکسی رسمی فرودگاه یا اوبر. چطور میتونی سوار بشی؟ از صف تاکسی جلوی سالن، قسمت ورودی مسافران با تابلو مشخص شده میتونی استفاده کنی. نکته مهم، حتما بخواد تاکسی مترش روشن کنه، به خاطر فاصله حدود 40 کیلومتر تا مرکز شهر، بدون که زمان و کرایه وابسته به ترافیک. ولی استفاده از اوبر هم باید قبل از استفاده از اپلیکیشن اون رو روی گوشیت فعال کرده باشی
بگیری و نحوه استفادهش هم مثل اپلیکیشن اسنپ. انتخاب چهارم، نکته مهم قبل از خروج از فرودگاه. اگر کارت اعتبار بین‌المللی نداری که ما ایرانی‌ها اصولا نداریم، بعضی شرکت‌ها مثل شرکت سوئیچ که من در سفر قبلی خودم به ارمنستان از اون ماشین گرفتم، امکان اجاره ماشین با سپرده نقدی و چک تضمین وجود داره. معمولا هم بدیهای بالاتری میگیرن. حتما بیمه کامل رو در زمان قرارداد اضافه کن و بدون که تمام پل‌ها و بعضی از بزرگراه‌ها عوارض جدا دارن و حتما زمان تحویل و استرداد ماشین یه فیلم کامل از وضعیتش بگیر. جزئیاتش رو توی ویدیویی به نام چطور در ارمنستان ماشین اجاره کنیم گفتم که لینکش رو تو دیسکریپشن همین ویدیو میذارم. چیزایی که این فرودگاه رو متفاوت میکنه، IST فقط بزرگ نیست، فکر رفاه همه مسافرا رو هم کرده. سالن ویژه جوانان بین 15 تا 30 سال داره فضای بازی و استراحت اختصاصیه. تراس‌های مخصوص سیگاری ها، چندین فضای باز برای کسانی که نیاز دارن. هتل داخل خود ترمینال هم قبل کنترل گذرنامه و هم بعد از اون برای لی‌اوورهای طولانی بی‌نظیره و اما دوستدار خانواده. زمین‌های بازی، اتاق شیردهی و خدمات ویژه معلولین که با گرفتن گردنبند مخصوص از میز اطلاعات مسلماً کارکنان فرودگاه همراهی بیشتری خواهند. یه نکته پولی خیلی مهم، دلار و یورو رو در فرودگاه استانبول تبدیل نکنید. معمولاً نرخ پایین‌تر و کارمزد بالاتری داره. اگر مجبور شدی فقط مبلغ کم برای رسیدن به شهر و بقیه رو در شهر تبدیل کن. ویدیو کامل این رو هم که اسمش از راهنمای تبدیل دلار به ریل رو تو کانال دارم. دو کار ضروری بعد از پیاده شدن از هواپیما و ورود به سالن فرودگاه: اینترنت و تماس. غرفه‌های اپراتور تلفن همراه به صورت 24 ساعته فعالن. اگه نیمه شب رسیدی و فوراً اینترنت لازم داری، همونجا سیم کارت و بسته مناسب رو بگیر، وگرنه در سطح شهر معمولاً ارزان‌تر. برای تماس روی خط ایران دو تا راه داری. اولیش رومینگ بین‌المللی تلفن همراهه. حتما باید قبل از خروج از ایران بسته مناسب رو بخری و روی گوشیت فعال باشه. گزینه دوم خط ابری یا تماس اینترنتی روی شماره ایران. فقط با اینترنت کار میکنه و تماس‌های ورودی شما رو مستقیم روی گوشیتون میاره. نیازی به سیم کارت خارجی هم ندارید و بدونید که پیامک‌های شما به هیچ عنوان منتقل نمیشه. گزینه بعدی میشه ای سیم یا سیم کارت‌های الکترونیکی. به جای سیم فیزیکی با یک کد تصویری فعال میشه. قبل از خرید حتما مطمئن شین که روی گوشیتون امکانات ای سیم رو پشتیبانی بکنه. ای سیم رو میتونی از غرفه‌های فرودگاه یا فروشگاه شهر تهیه کنی. در شهر هم معمولا قیمت بهتره. آموزش کامل فعالسازی رومینگ، راه‌اندازی خط ابری و نکات خرید و فعالسازی ای سیم رو در ویدیوهای جداگانه گذاشتم که لینکش رو بخش دیسکریپشن همین ویدیو هست. نکته دوم داشتن آدرس اقامتتونه یا رزرواسیون هتل برای پاسخ به مأمور مرزی. خرید معاف از مالیات و یا پس گرفتن تکس فری در فرودگاه. اگه در شهر خرید کردین، در زمان پرداخت حتما فاکتور باز پرداخت مالیات رو از فروشنده بگیرید. قبل از تحویل بار باید مهر تایید گمرک رو هم داشته باشید. یادتون باشه که چمدونی که خریدهای تکس فری داخلش هست رو تحویل ندین. همه خریداتون رو هم جهت بازده مأمور گمرک توی چمدون جدا بذارید. بعد باید به باجه‌های باز پرداخت در سالن خروج بین‌المللی مراجعه کنین. مدارک لازمش گذرنامه‌تون، فاکتور مخصوص همون کالاهای استفاده نشده و کارت پروازتون. نکته مهم، قیمت خیلی چیزها در خود فرودگاه بالاتره، از سیم کارت تا خوراکی و پوشاک. اگه وقت دارین حتما خریداتون رو داخل شهر انجام بدید. من برای پس گرفتن تکس فری هم یه ویدیو ساختم که داخل دیسکریپشن لینکش رو براتون گذاشتم. اگه این ویدیو رو دوست داشتی همین حالا ذخیرش کن. اگه واقعا وقت و هزینت رو کم کرد روی لایک بزن و اگه هنوز عضو کانال ما نیستی عضو شو. حتما ویدیو بعدی رو ببین، باید و نبایدهای میدان تقسیم، اینکه چه کارهایی رو انجام بدی و کجاها واقعا ارزش دیدن داره.